سلام، خسته نباشید خدمت دوستان عزیز. امروز اومدیم با هم دیگه یه ذرت مکزیکی خوشگل و خوش‌طعم با هم درست کنیم. اول برای اینکه ذرتمون آماده بشه میذاریم که بخارپز بشن. همونجور که می‌بینید الان ما گذاشتیم که این ذرت‌ها کلاً بخارپز بشن. بعد از اینکه بخارپز شدن این ذرت‌ها رو میبریم و دون می‌کنیم. موقعی که ما ذرت‌ها گذاشتیم آماده بشن میایم سراغ قارچامون رو خورد و آماده میکنیم برای پخت و پز. الان همون که میبینید در حال قارچ خورد کردنیم که آمادگی داشته باشه واسه ذرت مکزیکی. قارچامون رو همون که میبینید به صورت ریز نگینی خورد میکنیم و آماده شد. بعد از اینکه ذرتمون پخت ما از وسط برش میدیم. مایتابه رو اضافه میدیم. مایتابه کلا داغ شده، هم میذاریم که آب بشه قشنگ کره، میذاریم آب شه. بعد اینکه کره آب شد قارچا رو بهش اضافه میکنیم. یه تفت دادیم، آب لیمو بهش رو اضافه میکنیم. آب لیموی تازه. بعد از اینکه آب قارچا جمع شد ذرت‌ها رو بهش اضافه میکنیم. و با هم دیگه مخلوط میکنیم. سپس ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم. ادویه نمک، فلفل و آویشن. حسابی میکس میکنیم ذرت و قارچ و همچنین ادویه ها رو که ادویه ها کلا در مواد ما داشت. تا برای اینکه موادمون کلی خراب نشه ما اون رو مقداری از اون میریزیم داخل یه قابلمه کوچکتر و پنیر همراه با سسمون رو بهش اضافه میکنیم. پنیرمون بهش اضافه کردیم، حسابی میکسش میکنیم که این پنیرمون قشنگی آب شه و در ذرت مکزیکی ما کلا پخش. از شما متشکرم که تا اینجای فیلم با ما همراه بودین و نحوه درست کردن یه ذرت مکزیکی خونگی رو با ما یاد گرفتیم. ممنون میشم که نظراتتون رو ببینم. نظرات مثبت دوست دارم ازتون. این ذرت مکزیکی آماده است و میتونید میل کنید. دوستان لایک و سابسکرایب یادتون نره.